مرده بودم زنده شدم، گریه بودم خنده شدم. دولت عشق آمد و من دولت پاینده شدم. دیده سیر است مرا، جان دلیر است مرا، زهره شیر است مرا، زهره تابنده شدم. گفت که دیوانه نی، لایق این خانه نی. رفتم دیوانه شدم، سلسله بندنده شدم. گفت که سرمست نی، رو که از این دست نی. رفتم و سرمست شدم و از طرب آکنده شدم. گفت که تو تشنه نی، در طرب آغشته نی. پیش رخ زنده کنش کشته و افکنده شدم. عزیزان سلام، امیدوارم حال همتون خوب باشه. امروز میخوام خلاصه ای از زندگی مولانا و شمس و نحوه آشنایی این دو عجوبه تاریخ رو براتون بگم. مولانا جلال الدین محمد بلخی در 6 ربیع الاول برابر با 15 مهر ماه 604 هجری قمری توی بلخ به دنیا آمد. تو خانواده مرفه و فرهیخته زندگی کرد و علوم روز اون زمان رو هم به خوبی یاد گرفت. مولانا تا سن 38 سالگی یه انسان کاملا معمولی بود، ولی از 38 سالگی که با شمس که اون زمان حدوداً 60 ساله بوده ملاقات میکنه، یک انقلاب درونی در اون رخ میده و باعث میشه که تا به امروز مولانا باقی بمونه. مولانا با وجود امکانات رفاهی، علم و هوش فراوان، محبوبیت اجتماعی، طرفداران فراوان و داشتن همسر و 3 فرزند، دروناً همیشه کمبودی رو احساس میکرد و بارها توی خواب درویشی رو میدید و خودش اینجوری تعبیر میکرد که این درویش همون کسیه که درمان درد نامعلومش پیش اونه. درباره اولین دیدار شمس و مولانا داستانهای مختلفی وجود داره، ولی به طور کلی گروهی این دیدار رو به دیدار 2 عاشق یا 2 معشوق و عده‌ای هم این دیدار رو دیدار جان با جان تعریف کردن که به نظر من توصیفش از بقیه خیلی خیلی زیباتره. شمس تبریزی درویشی بود بی نام و نشون که در جای مشخصی هم زندگی نمی‌کرد. اون آروم و قرار نداشت و دائم در حال سفر بود و کسی بود که معرفت شناسی الهی رو خیلی خوب میدونست و به درجات بالاتری از عرفان رسیده بود. کاملا بی‌اعتنا به دنیا و داشته های دنیا بود و به عبارتی خود حقیقیش رو پیدا کرده بود. شمس هم به دنبال گم شده میگشت تا بتونه آموزه ها و تجربیاتش رو در اختیار اون فرد قرار بده و بهش الهام شده بود که کسی در آن سوی جهانه که تشنه دانش و آموزه های اونه. اولین دیدار شمس و مولانا توی شهر قونیه اتفاق میفته، زمانی که مولوی توی بازار سوار بر اسبش بود و در مسیر بازگشت به خونش قرار داشت. شمس سر راهش قرار میگیره و اونو متوقف میکنه و بدون معرفی خودش سوالی رو از مولانا میپرسه و میگه ای علامه دهر مولوی، ای مولانای بی همتای شرق و غرب، درباره تو حرفای خوبی شنیدم، این همه راه اومدم تا از تو سوالی رو بپرسم. مولانا جواب میده خب بپرس. همونجا اول شمس از مولانا میخواد که اول از اسبش پیاده بشه تا 2 نفر همتراز هم قرار بگیرن و بعد بتونه سوالش رو بپرسه. مولانا که به دانش و جایگاه اجتماعی خودش مغرور بود و تا اون موقع هیچ کس با اون چنین رفتاری رو نداشت، از این حرکت شمس خیلی جا میخوره، ولی سریع به نفسش مسلط میشه، از اسب میاد پایین و شمس رو که به اون پشت کرده بود و داشت از راهی که اومده بود برمیگشت صدا میزنه و میگه سوالتو بپرس. شمس میپرسه به نظرت پیامبر اسلام حضرت محمد و بایزید بسطامی کدومشون بزرگتر هستن؟ مولانا با عصبانیت میپرسه این چه سوالیه؟ پیامبر خدا رو با یک صوفی یلاقبا یکی میدونیم؟ شمس لحن صحبتش رو عوض میکنه و میگه مگه حضرت پیامبر این گونه نگفته که ای پروردگار تو رو ستایش میکنم ولی چندان که شایسته است تو را نشناختم، در حالی که بایزید بسطامی گفته خود را ستایش میکنم
مرتبه ام متعالیست زیرا خدا را در خرقه ام دارم. یکی خودش رو در مقایسه با خدا کوچیک میدونه و دیگری خدا رو در درونش میبینه. به نظر تو کدوم یکی از این دو نفر والاتر هستن؟ شمس درد مولانا رو میدونست و میخواست مولانا رو به چالش بکشه تا اون رو از غرور کاذبش، منهاش و ناآگاهی‌های زیادی در مورد خودش مطلع بکنه و اون رو به حقیقت وجودیش متصل بکنه. این سوال در ابتدا برای مولانا یه سوال مزخرف و چرندی به نظر اومد، ولی ناگهان همه چیز عوض شد. مولانا سوال شمس رو معمایی بسیار جذاب می‌بینه که جوابی براش نداشت. شمس با لبخندی که به مولانا میزنه مولانا رو متوجه میکنه که این مرد صادقانه میخواد تو رو به تفکر در رابطه با موضوعات مهم و خاصی بکنه. اونجا صحبت‌های کوتاه بینشون رد و بدل میشه، ولی هر دو میفهمن که عاشق و معشوق همن و همدیگر رو پیدا کردن. مولانا میفهمه که این همون درویشیه که بارها تو خواب دیده بود و گم شدهش دست اونه. گم شده مولانا عشق بود، حسی که مولانا هیچ وقت توی زندگی تجربه نکرده بود، ولی شمس اون رو با این عشق درونیش متصل میکنه. روز بعد شمس میاد پیش مولانا و اطرافیان گفتن که اونها 40 روز تمام توی یک اتاقی با هم درباره 40 قانون عشق و موضوعات مورد علاقهشون غرق در صحبت شدن. در اثر این دیدار شمس مولانا رو به همون عدم یا هست مطلق و عشق فراموش شدهش آشنا میکنه و مولانا با شناختن و کشتن منهاش اونی که واقعا هست رو تجربه میکنه و در نهایت به آرامش میرسه و این تحول عمیق رو تا آخر زندگی زمینیش مدیون شمس میدونه. مولانا بارها به خام بودن خودش در گذشته و به زنده شدن حقیقت اقرار میکنه. یه نمونهش هم همین شعریه که براتون خوندم که میگه وقتی که هویت من، اون منهای من وجود داشت، من یک مرده بودم، ولی زمانی که منها و هویت‌های مصنوعیم رو کشتم تازه زنده شدم و حالم دگرگون شد. قبلا گریه بودم ولی الان تبدیل به خنده شدم و از وقتی دولت عشق اومد من دولت پاینده و جاوید شدم. میگه دیگه فهمیدم که کی هستم و اون تکبری رو که به خاطر سرشناس بودن و فرهیخته بودن و خانواده و مال و جاه و مقام و شاگردانش گرفته بود رو با دیدارهای مکرر و آموزه های شمس آروم آروم میشکونه و هویت‌هاش رو رها میکنه و میگه فهمیدم که من خود او هستم. تو یه جای دیگه میگه که آن نیست که هست می نماید بگذار، آن هست که نیست می نماید بطلب. عشق مولانا به شمس به حدی میرسه که حرف شنوی های بی چون و چرا و بی ارادگی مطلقش در برابر خواهش های غیر معقول شمس که البته از نظر عوام این خواهش ها غیر معقول بوده و در حقیقت شمس میدونسته که دقیقاً چیکار داره میکنه و فقط میخواسته با به چالش کشیدن مولانا منها و هویت‌های کاذب مولانا رو بهش بشناسونه و ازش بگیره. یکی از این خواسته های غیر معقول این بود که شمس از مولانا درخواست شراب میکنه. از اونجا که شراب خوردن یا خریدن در اون زمان برای شخصیتی مثل مولانا که نماد تقوا و پرهیزگاری بود و یک کار بسیار زشت و قبیحی تلقی میشد، ولی در نهایت مولانا این منش رو هم میشکونه و میره و براش شراب میخره. همون شب مردم شهر و حتی مریدان مولانا متوجه این موضوع میشن و این باعث یک رسوایی بزرگ برای مولانا میشه، ولی مولانا دیگه براش اهمیت نداره که کی در موردش چه فکری میکنه. نظیر این خواهش های شمس و اطاعت های بیچون و چرای مولانا باعث میشه تا اطرافیان مولانا و حتی پسر کوچیکش کینه عمیقی نسبت به شمس به دل بگیرن و حتی دست به آزار و اذیت‌های او بزنن تا جایی که شمس علاوه بر عشق و علاقه بی‌وصفی که نسبت به مولانا داشت مجبور میشه که بی خبر رومیه رو ترک بکنه. مولانا از هجر شمس از سخت‌ترین و پررنج‌ترین دوران زندگیش یاد میکنه و سالها بعد
مولوی در سن 68 سالگی بر اثر بیماری ناگهانی که پزشکان درمانی براش نداشتن تو همون گونیه فوت میکنه. ولی ماحصل این آشنایی فوق‌العاده، تجربیات بی‌نظیر، کتاب‌ها و اشعار قدرتمندی هستند که در اختیار ما قرار دارن تا با کمک اونها هممون به همون تجربیات درونی برسیم. پس فکر نکنید که مولانا یا شمس آدم‌های خاصی بودن و یا از بعد تولدشون صوفی یا عارف یا اندیشمند به دنیا اومدن و شما متفاوت از اونهایی. نه، مولانا و شمس هم آدم‌های معمولی مثل من و شما بودن، ولی با اندوختن دانش، با سیر درونی، با کشف معناها و کشتن اونها و فنا شدن در آتش عشق به آرامش رسیدن. به جای رسیدن که فهمیدن جز ذات حق چیز دیگه‌ای در این عالم وجود نداره. این حقایق در هر انسانی میتونه بیدار بشه، فقط بسته به شدت عشق و تمنای درونی و میزان تمرینات روزانه هر فرد داره که به اون عشق لایزال بتونه برسه. پس این برنامه رو لطفاً دنبال بکنید. از این به بعد هر وقت که از لفظ من استفاده میکنید حواستون باشه. ببینید که در روز چند بار از کلمه من استفاده میکنید و در موردش فکر کنید و ببینید چند تا من بزرگ دارین که براتون هویت میسازن و نبودشون به شما درد و رنج میده. پس این منها رو، حوادث زندگی رو، کسانی که باعث آزارتون میشن رو مثل مدرسه‌ای در نظر بگیرین که سعی دارن با روش‌های مختلف درس‌های مهمی رو به شما بدن و شما رو از این مسیر زودتر به مقصد برسونن. نه اینکه فکر بکنید که قسمتتون اینه که به خاطر تمام اینها باید عذاب بکشید و محکومین که اینها رو تحمل بکنید. ابداً اینطور نیست. عزیزان شاد و پیروز باشین و تا دیداری بعد همتون رو به خدا میسپارم. خدا نگهدار.